از خرید و فروش املاک تا قدرتمندترین مرد جهان، جنجال و زندگی پرهیجان، اینها تنها بخشی از داستان زندگی دونالد ترامپ هستند. مردی که همیشه در کانون توجهات بوده است. آیا او یک برنده به دنیا آمده است؟ دونالد ترامپ پیش از آن که به عنوان یکی از جنجالی ترین چهره‌های سیاسی در رقابت‌های ریاست جمهوری آمریکا مطرح شود، در جایگاه یک میلیاردر سرشناس و مردی برجسته در دنیای املاک نیویورک حضور داشت. ترامپ که به واسطه ثروت و سبک زندگی مجلل خود شناخته میشد، دهه‌ها پیش از ورود به سیاست حضور پررنگی در صفحات روزنامه‌ها و برنامه‌های تلویزیونی داشت و شخصیتی پرزرق و برق و پرحاشیه در جامعه آمریکا بود. ورود او به صحنه سیاست در رقابت‌های انتخاباتی سال 2016 تعجب بسیاری را برانگیخت. سبک منحصر به فرد ترامپ در کارزارهای انتخاباتی که همراه با شفافیت و بی‌پرده‌گویی بود، توجه بسیاری از مردم را جلب کرد. عملکرد و نمایش مسلط او در مناظره‌ها و برنامه‌های انتخاباتی جنجالیش هم طرفداران وفادار و هم منتقدان سرسختی را به خود جذب کرد و موجی از توجه رسانه‌ای را به همراه داشت. با شعار عظمت را به آمریکا برمیگردانیم، او به راحتی رقبای حزب جمهوری‌خواه را پشت سر گذاشت و سپس در برابر هیلاری کلینتون نامزد حزب دموکرات قرار گرفت. اما ترامپ با پیروزی خیره کننده‌اش بر یک سیاستمدار با تجربه، منتقدان و نظرسنجی‌ها را هم شکست داد. او در 20 ژانویه 2017 به عنوان 45مین رئیس جمهور آمریکا سوگند یاد کرد. ترامپ پس از یک دوره ریاست جمهوری پرحاشیه در انتخابات 2020 با اختلاف بیش از 7 میلیون رأی از بایدن شکست خورد. اگرچه او در نهایت توانست 74 میلیون رأی کسب کند که بیش از هر رئیس جمهور دیگری بود که برای دور دوم نامزد میشد. اکنون در سن 78 سالگی این نامزد جمهوری خواه بار دیگر شگفتی ساز شده و بازگشتی چشمگیر به صحنه سیاست آمریکا داشته و دوباره پشت میز ریاست جمهوری آمریکا خواهد نشست. در این ویدیو 8 ویژگی مهم و جالب از زندگی ترامپ را بررسی می‌کنیم که از یک کارآفرین موفق به رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا تبدیلش کردند. با ما همراه شوید تا نگاهی عمیق‌تر به دنیای پیچیده ترامپ بیاندازیم. ویژگی اول، ویژگی جرأت و ریسک پذیری. یکی از ویژگی‌های بارز ترامپ اراده او برای مواجهه با چالش‌ها و ریسک‌ها است. او توانسته است در یک بستر رقابتی شدید به موفقیت دست یابد و این نشان می‌دهد که برای موفقیت باید از منطقه راحتی و امن خود خارج شده و ریسک‌ها را بپذیرید. ویژگی جرأت و ریسک پذیری ترامپ را می‌توان در جنبه‌های گوناگون زندگی و کارنامه او مشاهده کرد. بیان صریح نظرات. ترامپ به خاطر بیان صریح و روشن نظراتش مشهور است. او معمولاً بدون پرده پوشی و ملاحظه ایده‌ها و نظراتش را اعلام می‌کند که باعث می‌شود او به عنوان فردی جسور شناخته شود. حس اعتماد به نفس. ترامپ اعتماد به نفس بالایی دارد و این ویژگی به او اجازه می‌دهد تا در موقعیت‌های چالش برانگیز به وضوح عمل کند و تصمیمات مهمی بگیرد. عدم ترس از انتقاد. او اغلب به انتقادات واکنش نشان می‌دهد و بدون ترس از پیامدها به دفاع از مواضعش می‌پردازد. این ویژگی او را به فردی مقاوم در برابر فشارها تبدیل کرده است. ریسک پذیری در تصمیمات اقتصادی. در طول دوره ریاست جمهوری خود، ترامپ اقدامات اقتصادی متفاوتی انجام داد، مانند کاهش مالیات‌ها و وضع تعرفه بر روی کالاهای خارجی. این تصمیمات به نوعی ریسک پرمخاطره بودند که می‌توانست تأثیرات عمیقی بر اقتصاد داشته باشند. سیاست‌های غیر متعارف. ترامپ به خاطر رویکردهای غیر متعارف در سیاست خارجی و داخلی مشهور است. به طور مثال ملاقات با کیم جونگ اون، رهبر کره شمالی، یک حرکت ریسک پذیر بود که نظرات مختلفی را برانگیخت. استفاده از رسانه‌های اجتماعی. او از توییتر به عنوان ابزاری برای ارتباط با مردم و بیان نظراتش استفاده می‌کرد. این امر نه تنها ریسک پذیری بلکه ابتکار عمل او در استفاده از این پلتفرم را نشان می‌دهد.
ترکیب ویژگی‌های جرأت و ریسک‌پذیری به ترامپ کمک کرده تا در دنیای سیاست و اقتصاد به عنوان یک شخصیت تاثیرگذار ظاهر شود. این شرایط او را به چالش‌هایی می‌کشاند که بسیاری دیگر ممکن است از آنها دوری کنند. ویژگی دوم، پشتکار و تلاش مداوم. دونالد ترامپ به عنوان یک کارآفرین و سیاستمدار از شخصیت‌هایی است که به داشتن پشتکار و تلاش مداوم شهرت دارد. او به رغم چالش‌ها و بحران‌های اقتصادی مختلف همواره بر روی هدف و استراتژی‌های خود متمرکز بوده است که این نکته به ما یادآوری می‌کند که موفقیت نیاز به تلاش مستمر دارد. ترامپ کار خود را در صنعت املاک و مستغلات آغاز کرد و با وجود چالش‌ها و رکودهای اقتصادی کار خود را ادامه داد. او به تازگی از ورشکستگی‌های تجاری عبور کرد و پروژه‌های مختلفی را در نیویورک و دیگر شهرها اجرا کرد. یکی از نمونه‌های موفق او برج ترامپ است که به یکی از نمادهای شهر نیویورک تبدیل شده است. برنامه‌های تلویزیونی. ترامپ به عنوان مجری برنامه تلویزیونی دی اپرنتیس شناخته می شود. این برنامه نه تنها به شهرت او افزود بلکه او را به عنوان یک شخصیت عمومی و کارآفرین معرفی کرد. او با سخت کوشی و تلاش در زمینه رسانه توانست به محبوبیت بسیار بالایی دست یابد. ترامپ در دوران ریاست جمهوری خود نیز با چالش‌های زیادی مواجه شد. او با پشتکار تلاش کرد سیاست‌های خود را پیش ببرد و به رغم انتقادات فراوان بر مواضع خود تاکید کرد. شورای اقتصادی او سیاست‌های تجاری جدیدی را اتخاذ کرد و او به بهبود وضعیت مالی کشور و پایین آوردن نرخ بیکاری در دوره خود کمک کرد. ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری 2016 با تلاش و پشتکار قابل توجهی رقابت کرد. او با برگزاری جلسات متعدد، گردهمایی‌ها و تبلیغات گسترده توانست به جمعیت بزرگی دست یابد و در نهایت به پیروزی برسد. چنین ویژگی‌های شخصیتی نشان می‌دهد که پشتکار و تلاش مداوم در زندگی حرفه‌ای و سیاسی ترامپ نقش کلیدی ایفا کرده است. سومین ویژگی، تسلط بر فنون مذاکره. ترامپ به عنوان یک کارآفرین توانایی بالایی در مذاکره دارد. او به خوبی می‌داند چگونه باید با طرفین مختلف تعامل کند و از زمینه‌های مختلف به نفع خود استفاده کند. این امر می‌تواند در زندگی هر فردی مفید باشد. دولت و فعالیت‌های تجاری دونالد ترامپ به عنوان یک کارفرما و مذاکره کننده بسیار مورد توجه واقع شده است. ویژگی‌های تسلط بر فنون مذاکره به طور خاص در روش‌های او برای دستیابی به توافقات و مدیریت بحران‌های تجاری نمایان می‌شود. ترامپ در مذاکرات خود اغلب از استراتژی برنده استفاده می‌کند. او به دنبال به دست آوردن نتیجه‌ای است که هم برای او و هم برای طرف مقابل سودآور باشد. این رویکرد می‌تواند همکاری‌های بیشتری را در آینده تسهیل کند. به عنوان نمونه در مذاکرات تجاری با چین، او تلاش کرد تا توافقی را شکل دهد که منجر به کاهش تعرفه‌ها برای برخی کالاها برای هر دو طرف شود. استفاده از قدرت فشار. ترامپ برای ایجاد فشار در مذاکرات از تهدید به اقدامات اقتصادی و سیاسی استفاده می‌کند. این امر به او کمک می‌کند تا توافقات بهتری به دست آورد. به طور مثال زمانی که او تصمیم به افزایش تعرفه‌ها بر روی کالاهای چینی گرفت، این اقدام به مذاکرات بعدی با پکن کمک کرد و شرایط را به نفع او تغییر داد. ترامپ به خوبی می‌داند که چگونه با طرف مقابلش ارتباط برقرار کند و نیازها و خواسته‌های او را شناسایی کند. این ویژگی به او کمک می‌کند تا از نقاط ضعف طرف مقابل بهره برداری کند. به عنوان نمونه او در مذاکرات با رهبران کره شمالی تلاش کرد تا نگرانی‌های امنیتی آنها را درک کند و به این ترتیب رایزنی‌های استراتژیک‌تری را شکل دهد. دونالد ترامپ تمایل دارد تا هرگز در مذاکره تسلیم نشود و به راحتی عقب نشینی نکند، حتی اگر تحت فشار باشد. این ویژگی می‌تواند به او کمک کند تا در نهایت به شرایطی بهتر برسد. در مذاکرات مربوط به دیوار مرزی با مکزیک، او به طور مکرر تأکید کرد که هیچ گونه توافقی بدون تأمین هزینه‌های ساخت دیوار انجام نخواهد شد و در نهایت توانست نظر دولت مکزیک را تغییر دهد. ترامپ به استفاده از زبان ساده و مستقیم در مذاکرات شهرت دارد. این رویکرد می‌تواند به وضوح پیام را انتقال دهد و از مخاصمه‌های احتمالی جلوگیری کند. در بسیاری از سخنرانی‌ها و گفتگوهای عمومی خود، ترامپ به سادگی و با صراحت نظراتش را در مورد توافقات مختلف بیان کرده است که این باعث شده تا مردم به راحتی او را درک کنند. به طور کلی فنون مذاکره ترامپ شامل قدرت فشار، درک عمیق از طرف مقابل و قصد قاطعانه برای دستیابی به منافع خود است. این رویکردها او را به یک مذاکره کننده موفق تبدیل کردند. ویژگی چهارم ترامپ، دادن زمان برای برقراری ارتباطات.
ترامپ به اهمیت شبکه‌سازی و برقراری ارتباطات قوی در دنیای کسب و کار و سیاست آگاهی دارد. او زمان زیادی را برای ملاقات با افراد جدید و ایجاد روابط جدید صرف می‌کند. دولت دونالد ترامپ به ویژه در دوران ریاست جمهوریش تاکید خاصی بر برقراری ارتباطات سریع و مؤثر داشت. یکی از ویژگی‌های آن بخشیدن زمان به فرآیندهای ارتباطی بود. این مفهوم به این معناست که افراد و سازمان‌ها باید زمان کافی برای تفکر، تصمیم‌گیری و پاسخ به نیازهای یکدیگر داشته باشند. ترامپ در این زمینه تلاش کرد تا با سران کشورهای مختلف به ویژه در آسیا و خاورمیانه ارتباط برقرار کند. به عنوان مثال تلاش‌های او برای برقراری رابطه با کره شمالی در سال 2018 و دیدار با کیم جونگ اون نشان دهنده این رویکرد به ارتباطات بود. در مواقع بحرانی بخشیدن زمان به تیم‌های مشاور و کارشناسان برای داشتن تحلیل‌های دقیق می‌تواند منجر به تصمیم‌گیری‌های بهتری شود. در این مورد ترامپ در برخی مواقع به تیم‌های خود زمان بیشتری داد تا به تحلیل‌های بحران‌های اقتصادی یا بهداشتی بپردازند. پنجمین ویژگی ترامپ برای موفقیت ایجاد برند شخصی است. ترامپ به عنوان یک برند در جهان شناخته می شود. او نشان داد که داشتن یک برند قوی و شناخته شده می تواند به موفقیت تجاری و شخصی کمک کند. سرمایه‌گذاری در برندسازی شخصی می تواند به شما کمک کند تا در عرصه خود متمایز شوید. ویژگی‌های برند شخصی ترامپ به این شرح است: تلقین یک تصویر مشخص. ترامپ به طور مداوم یک تصویر قدرتمند و مؤثر از خود ارائه داده است. او به عنوان فردی موفق در کسب و کار، سازنده و با اعتماد به نفس شناخته می شود. 2. استفاده از رسانه‌ها. ترامپ به ویژه از رسانه‌های اجتماعی به ویژه توییتر به طور مؤثر استفاده کرده است. او با ایجاد ارتباط مستقیم با طرفداران و انتشار نظرات خود به سرعت توانسته از توجهات زیادی را جلب کند. شخصیت عمومی قوی. ترامپ دارای شخصیت جذاب و گاهی جنجالی است. او می‌داند چگونه نظر مردم را جلب کند و این ویژگی به او کمک کرده است تا در بازار سیاسی و اقتصادی دیده شود. پیام‌های واضح و ساده. او پیام‌های خود را به وضوح و سادگی منتقل می‌کند که به راحتی قابل درک و به خاطر سپردن است. این موضوع باعث می‌شود که مخاطبان به راحتی با او ارتباط برقرار کنند. استراتژی‌های تبلیغی مؤثر. ترامپ از استراتژی‌های تبلیغی مؤثر مثل استفاده از شعارهای ساده و گیرا بهره برداری کرده است. شعار Make America Great Again یکی از نمونه‌های بارز این استراتژی است. موقعیت اجتماعی و ثروت. ترامپ با تکیه بر ثروت و موقعیت اجتماعی خود به عنوان یک کارآفرین موفق برند شخصی خود را تقویت کرده است. قابلیت انطباق و تغییر. ترامپ توانایی انعطاف پذیری و انطباق با شرایط مختلف را دارد. او می‌تواند با توجه به تغییرات محیطی و اجتماعی سریعاً پاسخ دهد و استراتژی‌های خود را تغییر دهد. در مجموع برند شخصی دونالد ترامپ نمادی از ترکیب موفقیت در کسب و کار، شخصیت جذاب و استفاده مؤثر از رسانه‌ها برای جلب توجه است. این ویژگی‌ها به او کمک کرده است تا علاوه بر موفقیت در عرصه‌های اقتصادی، در سیاست نیز تأثیرگذار باشد. ششمین ویژگی ترامپ، به کارگیری تکنولوژی و رسانه‌ها. دونالد ترامپ به عنوان یک شخصیت سیاسی و کارآفرین در بکارگیری تکنولوژی و رسانه‌ها به ویژه شبکه‌های اجتماعی توانسته از رویکردهای خاص و پرتأثیری را اتخاذ کند. او به خوبی از رسانه‌ها و تکنولوژی برای گسترش پیام خود و ارتباط با هوادارانش استفاده کرده است. در دنیای امروز شناخت و بهره برداری از ابزارهای دیجیتال و رسانه‌های اجتماعی امر حیاتی برای موفقیت است. یکی از ویژگی‌های بارز ترامپ کنترل روایت بوده است. به این معنی که او تلاش کرده تا بر روایت‌ها و اخبار کنترل داشته باشد. او به ویژه در جواب به انتقادات به سرعت واکنش نشان می‌داد و سعی می‌کرد تا با استفاده از رسانه‌های اجتماعی روایت خود از اتفاقات را شکل دهد. ترامپ در کمپین‌های انتخاباتی خود از رسانه‌های جمعی به ویژه تلویزیون به خوبی بهره برداری کرد. او توانست با حضور در برنامه‌های تلویزیونی و مصاحبه‌ها توجه‌ها را جلب کند و پیام‌های خود را انتقال دهد. وی به طور مداوم با رسانه‌های سنتی در تضاد بود و از اصطلاحاتی مانند اخبار جعلی یا فیک نیوز برای نقد آنها استفاده می‌کرد. او رسانه‌های مختلف را به چالش می‌کشید و سعی می‌کرد تا اعتبار آنها را زیر سوال ببرد. ترامپ به خوبی از محتواهای بصری مانند ویدئوها و تصاویر استفاده می‌کند. این روش به او کمک می‌کند تا در فضای رقابتی رسانه‌ای جلب توجه کند و پیام‌های خود را به شکل مؤثرتری منتقل نماید. ویژگی شماره 7، نظاممند بودن.
ترامپ بر روی ایجاد کادر کاری قوی و نظاممند تاکید دارد. او به کارش، برنامه‌ریزی منظم و تقسیم وظایف اعتقاد دارد که این باعث کارآمدی بیشتر در فرآیندهای کسب و کار می شود. ویژگی نظاممند بودن دونالد ترامپ به معنای رویکرد او در مدیریت و رهبری به شکلی است که به وضوح مشخصات و قواعد خاصی را دنبال می کند. این ویژگی‌ها می‌توانند در جنبه‌های مختلفی از شخصیت و فعالیت‌های او نمایان شود. ترامپ به عنوان یک کارآفرین و سرمایه‌دار همیشه از رویکردهای نظاممند در استراتژی‌های تجاری خود استفاده کرده است. او به دقت به تحلیل بازار، رقبا و فرصت‌های سرمایه‌گذاری پرداخته و همواره سعی کرده است تا بر اساس داده‌ها و واقعیت‌های اقتصادی عمل کند. در دوران ریاست جمهوریش، ترامپ سیاست‌هایی را دنبال کرد که برخی از آنها به شدت نظاممند بودند، مانند تعامل با کشورهای خاص، تعرفه‌های تجاری و سیاست‌های داخلی. ترامپ و تیمش در تبلیغات و کمپین‌های انتخاباتی خود از داده‌ها و آمار به شکلی نظاممند استفاده کردند تا نقاط قوت و ضعف خود و رقبایشان را تحلیل کنند و بر اساس آنها استراتژی‌های مناسب را تدوین نمایند. در عرصه سیاست، ترامپ به تصمیمات خود به شکل نظاممند و غالباً بر اساس مشاهدات و تجربیات شخصی که داشته است پرداخته است. او به دنبال ایجاد کارآمدی و اثرگذاری در موضوعاتی بود که به آنها اعتقاد راسخ داشت. در زمان بحران‌ها نیز رویکردی نظاممند دارد. به عنوان مثال در مواجهه با بحران‌های نظیر همه‌گیر شدن ویروس کرونا، او به دنبال اتخاذ تصمیماتی بود که به نظر می‌رسید بهترین راه حل برای وضعیت موجود باشد. به طور کلی ویژگی نظاممند بودن ترامپ به تلاش او برای سازماندهی و ساماندهی فعالیت‌هایش در عرصه‌های مختلف برمی‌گردد. ویژگی شماره 8: اعتماد به نفس. یکی از نکات کلیدی در زندگی ترامپ اعتماد به نفس اوست. او به خود و استعدادهایش ایمان دارد و این موضوع به او کمک کرده است تا در مبارزات و چالش‌های سخت به پیش برود. اعتماد به نفس او به گونه‌ای است که معمولاً با صداقت و قاطعیت نظراتش را بیان می‌کند و از این طریق به ایجاد یک تصویر قوی از خود می‌پردازد. او در زمان کارزارهای انتخاباتی و دوران ریاست جمهوریش با اعتماد به نفس بالا به بیان ایده‌ها و سیاست‌های خود پرداخت و توانست قشر وسیع از مردم را به خود جذب کند. از دیگر جنبه‌های اعتماد به نفس او میتوان به این نکته اشاره کرد که ترامپ به شدت به رویکردهای خود اعتقاد دارد و معمولاً بر تصمیمات و نظراتش پافشاری می‌کند، حتی اگر با انتقادات و مخالفت‌های شدیدی روبرو شود. این ویژگی به او اجازه داده تا به عنوان یک شخصیت محوری در سیاست آمریکا شناخته شود و حامیان وفاداری داشته باشد.